سلام، توی ولاگ امروز میخوایم بریم عمان مال ببینیم که اونجا چه خبره، چطوری میتونیم خرید بکنیم، چه برندهایی وجود دارن و کلا امروز یه پاساژگردی خیلی جذاب داریم. خب گفتم اول یه صبحانه سفارش بدیم قبل از اینکه برسیم اونجا. البته اونجا کافه‌های خیلی زیادی وجود داره، اما من قبلش میخواستم که صبحانه سفارش بدم. توی عمان به خاطر گرم بودن هوا مغازه‌هایی که بیرون بر هستن به این صورت سفارش میگیرن که شما داخل ماشین میشینی، اونها میان در واقع سفارش شما رو ثبت میکنن و براتون دوباره دم ماشین تحویل میدن. چیز عجیب‌تری که راجع به این مغازه‌ها وجود داره، یه منوی خیلی زیادی دارن و هرچی هم که سفارش بدین واقعا براتون تو کمترین زمان ممکن آماده میکنن. خب اینجوری صبحانه رو تحویل من دادن، تخم مرغ و پنیر، در این حالی که مغازه‌های خیلی ساده‌ای هستن اما خوراکی خیلی خوشمزه آماده میکنن. توی گرمای 44-5 درجه رسیدیم عمان مال، اما فقط همین مسیر پارکی تا در واقع خود داخل پاساژ هست که یه مقداری گرمه و بعد که بریم داخل خود پاساژ دیگه هیچ گرمایی وجود نداره و بسیار بسیار خنک. به نظر من حرف اول رو میزنه، یکی کافه ها هستن و یکی مغازه های عطر فروشی و واقعا همه جای این پاساژ شما این مغازه ها رو میبینید و خیلی وایب خوبی بهتون میده و خیلی خوبه که همه جا بوی خوب میاد. این برند یکی از برندهای معروف عطر توی عمان هست و عطر بی‌نظیری داره با قیمت‌های خیلی بالا. واقعاً مشتری‌های خاص خودشون رو دارن. شما اینجا 90% برندها رو می‌بینین که شعبه دارن و توی بالاترین کیفیت خودشون هم کار میکنن. برند مورد علاقه خودم، یعنی واقعا دیوونه وار این برند رو دوست دارم. اینجا اغلب خانم هایی که عمانی هستن با حجابن و معمولا حجاب کامل هم دارن، اما چیزی که وجود داره برخورد خوبشونه. یعنی وقتی که شما رو میبینن به عنوان یک خانومی که حجاب نداری و آرایش کردی، به موهات رسیدی، خیلی با لبخند رفتار میکنن و خیلی برخورد دوستانه‌ای دارن. برندهای لوازم آرایشی هم که اینجا دیگه قوقا میکنن، دیوونه وار شما اینجا درگیر برندهای آرایشی میشین. تقریبا هر 2-3 مغازه یه دونه کافه وجود داره. اینجا مجموعه اسنو عمان هست داخل عمان مال که یه فضای برفی رو درست کردن برای تمام تفریحاتی که توی این سبک هست. خیلی فضای قشنگیه و خیلی هم اینجا ازش استقبال شده. خیلی این فضا رو رویایی و کارتونی به نظرم درست کردن و معمولاً هم بچه‌هایی که از مدارس به قول معروف میخوان ببرنشون تفریح یا اردو، حتما یک بار میارنشون اینجا. کافه پاول یه برند فرانسویه که اینجا کافه داره و از اون کافه هاییه که حتما اونایی که اهل کافه‌ن و کافه بازن دوست دارن حتما یه بار بیان اینجا. اگه از لحاظ قیمت هم بخوام بگم، مثلا این کیک کامل شکلاتی رو گذاشته 12 ریال و 900. هر ریالی به قیمت امروز تقریبا 220,000 تومان هست دیگه.
بریم تبدیلش کنیم. اما خب قیمت یک کروسان رو می‌بینیم که 1.5 ریال هست. قیمت معقولیه واسه اینجا و حتی در مقایسه با ایران. زارا هوم به نظر من واقعا برای چیدمان یه خونه رویایی یا مینیمال واقعا عالیه. این بخش واقعا بوی تمیزی و بوی حس خوب و اینجور چیزا میاد. اگه الان بوی نینی نمیاد پس بوی چی میاد؟ آخه نگاه کنین اینا رو. و اونها رو موجود داره. بریم داخلش ببینیم چه خبره. در کنار اون توی قسمت مراقبت پوستش یا اسکین کیرش همه برندهای خوبی که برای مراقبت‌های پوستی روتین هست رو داره. همه برندهای اتروس کلون رو هم اینجا دارن، هم زنونه و هم مردونه. خب واقعا کدوم پاساژگردیه که بدون کافه رفتن تموم بشه. بریم یه کافه بشینیم، یه نوشیدنی بخوریم، یه خستگی در کنیم و یکم گپ بزنیم. گل فروشی توی عمان چیزیه که واقعا خیلی زیاد نیست. نه اینجا یه گل فروشی خیلی خوشگله و کافه چیزی که هرگز اینجا تموم نمیشه. واقعا مثل ایران یکی از محبوب ترین تفریحاتشون کافه رفتنه. خب ولاگ عمان مالگردی ما همینجا تموم میشه. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. توی قسمت‌های بعد جاهای بیشتری از عمان رو بهتون نشون میدم. پس تا قسمت بعد فعلا خدا.